من حیرانم که وقتهای آخر در آغاز در انخترش در اواخر عصر 20 از کجای اندیشه در اسلام حزب ساختن و توسط همین گونه حزب ها تقسیم کردن جامعه به میان آمد. حزب نصرت ساختند، حزب نصرت اسلامی تاجیکستان ساختند. در آسیای میانه یگانه حزبی که به نام اسلام برآمد کرد و حالدان ها می گفتند، همون سالهایی که همین حزب بنیاد کردند، حالدان ها می گفتند که عاقبتی در اسلام حزب ساختن ها عاقبت خوب ندارد و عیناً همین طور هم شد و اون جنگ شهروندی پردهشت و پروحشتی که در سالهای 90 در تاجیکستان رخ داد و باعث مرگ هزاران نفر گردید. انا همین اندیشه های افراطگرایی از نام دین حزب ساخته ها بود. ما در اون سالهای پرآشوب زندگی میکردیم. همه اون دهشت، آدم ربایی و آدم کشی حتی از طریق سیمای مردمی همان زمان نمایش داده میشد.